توی این سوال دو تا تیر داریم که تیر سمت چپ تحت بار گسترده W قرار داره و یه تیر دیگه هم سمت راست هست. هر دو تا تیر یک سرگیردار هستن و صورت سوال میگه اگر فاصله لبه بین دو تا تیر 1.2 میلیمتر باشه و میدونیم که مدول الاسیسته جنس تیر 105 گیگاپاسکال، بار گسترده 30 کیلونیوتن بر متر. با این تفاسیر مشخص کنید که عکس‌العمل تکیهگاه‌های آ و دی، دیواره‌های آ و دی عکس‌العملشون چه اندازه است. خب میدونیم که برای تیر یک سرگیردار اگر که تحت بار گسترده W باشه، پس برای تیر یک سرگیردار تحت بار گسترده W میزان خیز تیر در انتها Y هست WL4 تقسیم بر 8 EI. WL4 تقسیم بر 8 EI. این برای خیز تیر و برای زاویه تیر در انتها هم هست WL3 تقسیم بر 6 EI. همینطور میدونیم که برای تیر یک سرگیردار به شرطی که تحت بار متمرکز P باشه، میزان Y میشه PL3 تقسیم بر 3EI. خب با دونستن اینها بریم سراغ حل مسئله. اول مقدار EI رو برای این سطح مقطع حساب کنیم، چون بعدا میخوایم توی روابطش جایگذاری کنیم. مقدار EI میشه چقدر؟ E ضرب در I. مقدار E رو صورت سوال داده 105 گیگاپاسکال، پس 105 ضرب در 10 به توان 9 ضرب در I 1/12 50 ضرب در 50 سطح مقطع مربعی هست، 50 ضرب در 50 به توان 3 ضرب در 10 به توان منهای 12 برای اینکه تبدیل بشه به متر به توان 4 و EI میشه 54.69 کیلو نیوتن متر به توان 2. خب این مقدار EI. حالا بریم سراغ حل مسئله. اول ببینیم که این تیر آبی نقطه بیش تحت نیروی بار گسترده W چقدر پایین میاد، در صورتی که میله CD اصلا وجود نداشته باشه. خب YB اگر بخوایم حساب کنیم، YB رو میتونیم با استفاده از این رابطه حساب کنیم. میشه WL4 تقسیم بر 8 EI. خب WL4 مقدار W رو داریم، مقدار W رو جایگذاری بکنیم. پس YB میشه مقدار W چقدر هست؟ 30 کیلو نیوتن متر. پس 30 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در L، طولش هم 4 متر به توان 4 تقسیم بر 8 ضرب در EI رو هم داریم 54 و 69 ضرب در 10 به توان 3. خب این مقدار می شود منهای 1، مقدارش هم منفی است چون میاد پایین، منهای 1/76 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر یا به اصطلاح 1.76 میلیمتر. چون مقدار دلتایی که اینجا هست رو صورت سوال داده 1.2 میلیمتر، پس 1.76 میاد پایین. پس این فاصله هوایی پر میشه و تیر آبی به تیر CD برخورد میکنه. خب تیر آبی وقتی به تیر CD برخورد بکنه، تیر CD اجازه نمیده بیاد پایین. پس توی این مقطع یک نیروی P رو به بالا از طرف تیر CD بهش وارد میشه. همینطور یک نیرو رو به پایین عکس‌العمل به مقدار P از طرف تیر AC به تیر CD وارد میشه. خب پس الان میتونیم نقطه B رو که به C اتصال پیدا میکنه رو میزان پایین اومدن و میزان بالا رفتنش رو، میزان پایین اومدنش رو برای تیر آبی و میزان پایین اومدنش رو برای تیر CD حساب کنیم و مساوی هم قرار بدیم. خب ببینیم اگر بخوایم این کار رو انجام بدیم چه کار باید بکنیم. خب تیر آسی به واسطه بار گسترده W به مقدار 1.76 میلیمتر میاد پایین. پس منهای 1.76 ضرب در 10 به توان منهای 3 میاد پایین. خب این به شرطی هست که
زیرش چیزی نباشه. الان زیرش تیر CD هست. خب اولا به مقدار 1.2 میلیمتر که آزاد بوده، پس به اضافه 1.2 میلیمتر 1.2 ضرب در 10 به توان منهای 3 آزاد هست و ما بقیش توسط اون نیروی P عملا کنترل میشه. خب پس به اضافه 1.2 کردم. حالا نیروی P باعث میشه که این تیر به سمت بالا انحنا پیدا بکنه، پس میذارم به اضافه با، خب نیروی P از این رابطه استفاده میکنم، منتهاش نیرو رو به بالا هست برای این تیر، پس میذارم به اضافه با P که ندارم ضرب در طول در از تیر یعنی 14 PL تقسیم PL به توان 3 تقسیم بر 3 تا EI 3 ضرب در 69 54 ممیز 69 ضرب در 10 به توان 3. خب این میزانی هست که تیر نقطه B به سمت پایین حرکت میکنه. از طرف دیگه تیر CD هم بایستی به همین میزان توسط نیروی P به سمت پایین حرکت کنه. خب پس برای C می نویسم، حالا می نویسم برابر با P ضرب در L طول CD هست 25 صدم، P ضرب در 25 صدم به توان 3 PL3 تقسیم بر 3 ضرب در EI. اینجا هم منفی میخواد چون نیروی P باعث میشه توی میله CD به سمت پایین حرکت کنه. ضرب در EI رو هم داریم 54 ممیز 69 ضرب در 10 به توان 3. خب میتونیم از این رابطه مقدار P رو به دست بیاریم. مقدار P از این رابطه به دست میاد، یعنی این دوتا ترم که P هست رو بودیم ترم رو بریم سمت چپ و با هم جمع کنیم، این دوتا ترم رو هم با هم جمع کنیم و ببریم سمت دیگه تساوی و مقدار P رو به دست بیاریم. مقدار P رو اگر حساب بکنیم از این رابطه میشه 1195 نیوتن یا به اصطلاح 1 و تقریبا 2 کیلو نیوتن. پس مقدار P میشه 1 و 2 کیلو نیوتن. حالا میتونیم عکس العمل تکیهگاه ها رو حساب کنیم. برای تیر سمت چپ، یک تیر گیردار هست با بار گسترده W، پس من یک تیر میذارم با بار گسترده W به این شکل و اینجا یک نیروی P داریم که مقدار P رو دارم 1.2. سمت چپ هم یه دونه RA خواهیم داشت و یه دونه عکس العمل M. خب میتونم به راحتی بیام و معادلات تعادل استاتیکی رو بنویسم. سیگما Fy برابر با 0 هست. خب رو به بالا یه دونه RA داریم، یه دونه W ضرب در طول تیر، مقدار W رو صورت سوال داده 30 کیلو نیوتن، پس به اضافه 30 کیلو نیوتن ضرب در طول تیر که هست 14 و اینجا هم RB اینجا P بود، درسته. RA رو به بالا به اضافه با این ترم عددش منفی هست، اینجا منهای 30 ضرب در 14 چون نیرو رو به پایین هست به اضافه با یه P رو به بالا که P رو هم مقدارش رو داریم، مقدار P هست 1.2، پس به اضافه 1.2 مساویه با 0. میتونیم مقدار RA رو حساب کنیم. مقدار RA میشود 10.8 کیلو نیوتن رو به بالا. این مقدار RA. حالا برای پیدا کردن گشتاور از رابطه M استفاده میکنم. سیگما M حول نقطه A مساویه با 0 با این علامت مثبت و این علامت منفی. خب چی داریم؟ یه M داریم با علامت مثبت، پس میذارم M. وقتی حول این نقطه گشتاور میگیرم RA هست میشه، بار گسترده‌ای که اینجا هست رو خواهیم داشت، پس گشتاورش هم به صورت منفی هست. منهای W یعنی C ضرب در طولش که 14 هست ضرب در فاصلش ضرب در نصف 14 که میشه 2 ضرب در 2. دیگه چی داریم؟ یه دونه P هم داریم که اون هم گشتاور مثبت ایجاد میکنه. به اضافه با P رو داریم 1.2 ضرب در فاصلش که 14 مساویه 0 قرار میدیم. خب میتونیم
مقدار M رو حساب کنیم. مقدار M رو اگر از این رابطه حساب بکنیم میشه 1.92 کیلو نیوتن متر. این هم مقدار M و مقدار عکس‌العمل آر آ. اما برای تیر سمت چپ به چه شکلی هست؟ تیر سمت چپ رو اگر بخوام حساب بکنم، من برای سمت چپ فقط یک تیر دارم به این شکل که یک نیروی 1.2 اینجا داره وارد میشه. خب برای این تیر هم عکس‌العمل آر بی رو خواهم داشت و عکس‌العمل M رو M بی. خب میتونم سیگما F وای مساوی 0 قرار بدم که عکس‌العمل تیر میشود 1.2 کیلو نیوتن و سیگما M هول B مساوی 0 اگر قرار بدیم میشود MB برابر با 1.2 ضرب در طول تیر که طول تیر رو توی صورت سوال داریم 25 صدم ضرب در 25 صدم و مقدار MB هم از این رابطه به دست میاد، میشه ممیز 0.3 کیلو نیوتن متر. این هم عکس‌العمل‌های تکیهگاه برای تیر سمت راست.